خونچه خندیده نوروز مبارک باد. ای چشمه جوشیده نوروز مبارک باد. ای حسن برازیده نوروز مبارک باد. ای جان و دل دیده نوروز مبارک باد. بینندگان عزیز، نوروز عالم افروز را به یکویی که شما مبارک میگویم. امروز نوروز عالم افروز به خاندان هر یکی ما مهمان است، زیرا نوروز جشن قدیمی ملت کهن بنیاد تاجیک بوده امروز مقام جهانی را کسب کرده است. مردم جماعت‌های شهرک و دهات ناحیه دیوشتیچ عرف و عادت‌های ملی را پاس داشته برای استقبال سال نو و برگزاری نوروز آمادگی جدی دیدند و امروز نوروز را تنتنه دارند. برنامه ایدانه ما از ناحیه دیوشتیچ منظور شماست. نوروز آمد، نوروز آمد، نوروز آمد، نوروز آمد. مراسم‌های نوروزی مردم تاجیک جالب و زیبا و نوتکرارند. از فیض استقلالیت است که نوروز در سراسر تاجیکستان با تنتنه‌های باشکوه برگزار می‌گردد. نوروز جشنی است که جوهر آن را حیات و پاکی، محبت و صداقت، وحدت و بخشایندگی و نیکی و روشنی تشکیل می‌دهد و سنت‌های نوروزی افاده‌گر هماهنگی بین انسان و طبیعت است. اون بازاری لاله ها خردا شده با چشم جوا شده با چشم مردانی باشی گل بشم با چشم رزدانه وزیدانه کشاله با چشم شانی کرده بدیده ها بیماله با چشم مردانی باشی گل بشم با چشم نور جمالی پیشتن سیسم معاری رخت دعا میمونه دایما آن شود کاری قلم کن شود زمانه ها تین شود بیمارا سیحت شود ساقیانی زد شود با چشم مردن ماجی گل بیشم. ای منزلتی بزرگی جهانی، ای شهامتی بخت و فراوانی، ای شکفتنهای مقصود انسانی خوش آمدی. دل میل شنیدن ناله اندلیب، قلب سیر بستانی دلفریب دارد. نوروز تو آمدی با بهار، بهاری که پیادمش فیروزی، ارغوانش تجلیلی و نفاستش فیروزی است. تو آمدی با برابر بلبلان غزلخوان، نکهتی آریان و مرحمتی بیپایان. بگذار جاویدان باشی چون آفتاب شعله افشان و حیاتی بردوام. نوروز در چمن آرزو گلهای تو همیشه شکوفان باد. روضه رضوان بخت همیشه پوشیده مهر و محبت باد و بحر مردم پرورده معرفت و استقلال و وحدت و صلح آمدن تو مبارک باد. خنده هایت چهرک شاید باقی جهان را قد بستد
جلوه نماید سروی روان را سروی روان را خنده هایت چهره کشاید باغ جهان را باغ جهان را قد و بستت جلوه نماید سروی روان را سروی روان را چمن را نازی چمن را روحی ارغوانه بیچین ارغوان نازی چمن را برگی چمن را خنده هایت چهره کشاید باغ جهان را باغ جهان را قد و بستت جلوه نماید سروی روان را سروی روان را سخن را بزمی وطن را زمزم سازی تن تن سازی نظمی سخن را بزمی وطن را خنده هایت چهره کشاید باغ جهان را باغ جهان را قد و بستت جلوه نماید سروی روان را سروی روان را خنده هایت چهره کشاید باغ جهان را باغ جهان را قد و بستت جلوه نماید سروی روان را سروی روان را نان رو میگذاریم نان باید عزیز شود کودکی ما و ایدی نوروز تولد شده است نامش رو نوروز شاه ماندیم آینه رو میگذاریم روحش آب باید روان شود آینه رو خود رو میگذاریم پر رو شود کودکی ما اون تو بندم می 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 کلیم پاشو کنی نوره شاه رو بیاریم Beni kelim paşa ne verir o Allah göğe. Allah göğem cigar bandam خوابت برد الله الله گویم جگر بندم خوابت برد الله
تو ای افسانه فرزندم خوابت برد علم تو ای افسانه فرزندم خوابت برد علم نهالی تو ز پیوندم خوابت برد علم الله یا علم. نوروز یکی از جشن‌های نیاگانی بوده. هر سال در سراسر کشورمان این عید را جشن می‌گیریم. امروز ساکنان ناحیه دوشتیج جشن نوروز را با شکوه و شهامت با دسترخوان میلیانه با یک تراوت تازه و خرسندانه این جشن را جشن می‌گیریم. نوروزتان مبارک ای همدیاران عزیز. نوروز مبارک باد ای هموطن تاجیک. میهن تاجیک نوروز مبارک باد. حسن دارم حسن بارم گل نیسارم من بهارم من سراپا غیری خارم غم برارم بین سبا چون من بهارم چند بگذشت از کنارم من بهارم من بهار با آمدی من زمین قولینی سبز و مخملین ببر کرد باز تمامی دهر گلپوش و رنگین گشت من رمزی نوروزی بهارم نوروز ماهم از خاک مزرعی سبزی دلی من از نخل عشق و آب و گلی من گلی نوروز می‌روید از سحری خنده های دختران شوخ از شادی های طفلان ره آمیز گلی نوروز می‌روید آمدم به پرواز به دیدار شما خماریم و شمایان با دلی بکینه و عداوت میگویم که نوروز امروز به خاندان ما آمد و تمنای من چنین است نوروز وطن مبارک باشد احیای گل و چمن مبارک باشد نوروز وطن چمن گل دارد باغی دل من وطن گل دارد با گل و گل باده ها نوبهار گلفشان بر شما بادا مبارک روز نوروز جهان مژده ای بنی حضرتی آدم بهار می آید مژده ای تاجیکی تاجدار ای پشته جمشید و رستم بهار می آید منم دهقانم برای رزق روزی در تلاش هستم تا دانه های امید آینده را به ضمیر دلی تو بخشم سخاوت خویش را ای گهواره طبیعت دریغ مدار تا وحش و طیر دال و درخت از اعجاز تو زنده گردد جشن فرخنده پی نوروز را برای مردم شریف دوشتیج مبارکباد نموده از آفریدگار التجا می نمایم که پیروزی ها را نصیبشان گرداند هر روزتان نوروز بود نوروزتان فیروز بود دوستان فصل دلافروز مبارک باشد جشن فرخنده و فیروز مبارک باشد همه جا خرمی و تازه جوانی بینم نفسی تازه نوروز مبارک باشد در پرده گل باد نوا کرده پریشان ای مرغ خوش آواز به نوروز رسیدیم ای باغ گلفشان بغلی باز مبارک ما هم به دلی باز به نوروز رسیدیم در روی خانی نوروز رمزی بهار دنیا یا 7 سین بباید یا 7 اختری آن تا باغ زندگانی در روی این جهان تا عمر زندگانی باشد همه گلفشان
بوی نوروز رسد بر همه در، روی نوروز رسد بر همه در پیرهه نوروزیم. تاجیکستان وطنی نوروز است. نوروز بیا هر نفست بوی بهار است، رخسار تو آینه دلجوی بهار است. هر لحظه خمار تو گیرد جمله جهان را، آن قلب تو آشفته دلجوی بهار است. تاجیک ز دل یاران در باغ هزارستان، گوید چه خوشه یاران. نوروزی مبارک باد، فیروزی مبارک باد. دهقان که سحرخیز است در کار عرق ریز است، مهنت به برار آمد نوروز مبارک باد. در ایامی که شامش صبح ریز است، شبش چون روز و روزش عالم افروز. فرستانم سلامی گرم و جوشان، به تو با آرزوی بخت فیروز. رفیقا از صفای بوی نوروز، گل از گل گشته امروز عالم افروز. مبارک باد این سال و همه سال، مبارک باد این روز و همه روز. ز پیش راه آمد مرد دهقان، میان را بسته به میدان برآمد. که از گفتاری رفتاری ز کارش، تو گویی در زمین ها نان برآمد. خویش و تبار و یاران دورند یا که نزدیک، باید جمع آیند باشد که سیر بینند. سالی دراز همراه با همدیگر بسازند، با همدیگر بپایند. ز مشرق تا به مغرب بعد باران، کمانی رستم دستان برآمد. مرد زمستان و بهاران بیزان، باز جهان خرم و خوب ایستاد. آمده نوروز در این بامداد، آمدنش فرخ و فیروز باد. نوروز شد و جمله جهان گشت معطر، از بوی خوشی لاله و ریحان و صنوبر. هر روزتان نوروز باد، نوروزتان فیروز باد. تاریخ جشن نوروز که از قرن هزار ساله ها سرچشمه میگیرد، با سرنوشتی پرپیچ و تاب ولی پر افتخار و عبرت‌آموز خلق تاجیک رابطه‌ای ناگسستنی دارد و تا به امروز با بهترین ارزش‌های خود به زندگی ما رنگ و تراوتی خاصه میبخشد. فضیلت نوروز همچون جشن پیوند انسان با طبیعت از وسعت عمل‌های سازندگی و آبادکاری، سبزانیدن و پرورش نهال‌ها و بنیاد باغ‌ها عبارت است. نوروز خصلت‌های بزرگ زیبایی پرستی و مهمان نوازی و نکوکاری و خیرخواهی را در قلب انسان‌ها جا نموده طبیعت را بیدار می‌سازد، روشنی را بر ظلمات، گرمی را بر سردی پیروز می‌گردد و شادی و سرور مردم را به زندگی بیشتر می‌سازد. تمام آیین‌های نیک نوروزی که سرچشمه بزرگ اخلاقی و تربیوی، بنیادکاری و سازندگی و زیبایی پرستی دارند، امروز نیز برای مردمی ما معتبر و عبرت آموزند. نوروز به خود عنعنه‌های خاص دارد. در نوروز زنان و بانوان اساساً خوراک‌های ملی را آماده می‌کنند. در هر محل خوراک‌های به خود خاصی آن همان محل است. امروز ما در ناحیه دیوشتیش قرار داریم و عروس ما برای آماده نمودن دسترخوان ایدانه کوشش کرده ایستادند. شما این حال کدام خوراک را آماده کرده ایستادید؟ ما گوبرستان ناحیه دیوشتیش خیلی هنرهای مردمی را از بیبی‌مان آموخته ایم. همه خوراک‌های ملی را از خوردی به ما بیبی جانمان یاد می‌دهند که آن به هر یک خاندان که عروس می‌شویم دستیاری می‌رساند. من در این حال آش بریده که یکی از خوراک‌های ملی میباشد آماده نموده ایستادم. ترکیب آش بریده ما این یعنی خمیر آش آن از نمک آب، یک دانه تخم،
کمی روغن رستنی و یک کاسه آرد عبارت می باشد. وقتی که آن را ما به طریق خمیر آماده می نماییم آن را کمی دم می دهیم تا اینکه باز هم نفیستر و زیباتر تیار نماییم. بغیر از این وقتی که بریده می شویم به این باز کوکوتیه و هر گونه گیاهای شفابخش را همراه می نماییم که تا اینکه در اول فصل بهار همه ویتامین های انسان و بدن انسان کم می باشد آن فایده آور می باشد. بغیر از همین خوراک شما باز کدام خوراک را آماده کرده می توانید؟ شخصا من از خوردی شوق و رغبت زیادی طعام‌پزی را داشتم و از خوردی به ما مادر جانم همه خوراک‌های ملی را آماده نمودن خوراک‌های ملی را یاد دادند. در عین زمان همه خوراک‌های ملی که خیلی مشهورند همه آن را میتوانم با دستان خود آماده نمایم. یعنی پختن خوراک برای شما هیچ مشکلی ندارد؟ نه. من ایام نوروز هستم. در ایام نوروز مثلا شما شعر قرائت کرده میتوانید؟ در برابر آماده نمودن خوراک تا میخواستیم شعر شما را شنیده باشیم. بله من از خورده شوق و رغبت شاعرگی هم نیز شعر نوشتن ایجاد نمودن را دارم. بغیر از این در مرکز تحصیلات یاوهگی کار و فعالیت کرده ایستادم تا 2 سال باز. من میخواهم که کمی باشدم از زبان شاعری شعر قرائت نمایم. نوروز شد و لاله خوش رنگ برآمد، بلبل به تماشای دف و چنگ برآمد، مرغان هوا جمله کردند پرواز، مرغ دل من از قفس تنگ برآمد. بغیر از این باز ما به خوانندگان هنرهای ملی دوختن. بغیر از این بغیر تربیت و تعلیم دادن هنرها را نیز می‌آموزیم. و من نیز می‌آموزید پختن آش بریده را؟ بله. بیایید که من همین یک همراه شما خوراک ملی آماده نمایم. آش بریده فایده های خود را دارد. اگر به آن رعایت کنید حتما محصولاتی که برای خوراک پیشنهاد می شود برای همه پسند می آید و خوردنش نیز برای همه موافق می شود. ما نیز برابری این عروسی خاندان برای آماده نمودن این خوراک کوشش میکنیم. بینندگان عزیز خوراک آماده نموده عروسی ما آماده گردید. برای چشیدن آن هر یک شما را به ناحیه دیوشتیج تکلیف می نماییم. در شب روز نوروز زنهای مهون خانه برارم میکنن، همه کرپچه و کرپی و همه چیزهای گلیمای افتاب میبرارن و دیگه همه کارا شد و ایها با سوملنگ مشغول میشوند. سوملنگ میمونن، تونکچه میپزن، سنبسی برقی میپزن، زنها دختران یاد میتیم هم با محل میپزن، توش بیره قاقه کتشکگین گوشتین علفین چخل که تباشام خوش بیاد همونه میپزن. سنبسی علفی میپزن، قلمه میکنن، چک میکنن، ساله میکنن، پتیر میپزن. همین کارو که مشغول میشن با مهون زنهای کلانسال دختر کوبا یاد میتیم همین کارای کنن. این انهای اقدیم اوچه با هم ماندگی کارا اینها. بهار اومد کاری دیخونا سر میشود. همین فراوانی از دست دیخوان است. شکرانه همین فراوانی میکنیم. نوروز شد و جمله جهان گشت معطر، از بوی گل و لاله و ریحان سنابر.
لاله سرخ شکوفا پس از باریدن آن. در راه خوان نوروز باید که باز باشد، هم شاخه گلتر هم نیشی سبزی گندم، باشد که بخت آدم باشد چو گل شکوفان، باشد که سر باشد از نان تمامی مردم. نوروزی دیار آمد، پیغامی بهار آمد، در مفصوم کار آمد. نوروز مبارک باد، نوروز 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 مبارک باد. خمزی بی وطن نوروز، خمزی بی چمن نوروز، در دشت و دمن نوروز. نوروز مبارک باد، نوروز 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 مبارک باد. در چمن ها مرغکان شادانه خندانه خواندند با نوا در بستان ها. نوروز نوجوان است، نوروز جاویدان است، از روزگاری زیرین زیباترین نشان است. با چشت و با چشت جلی زیبایی چشت، با چشت و با چشت بازه چنیم ارغن چشت، با چشت از تو بالم زیدی دارد خوشحالم، با چشت خانی کرده بدی دخواه بمانم، با چشت خواه دمیده به دستی ما رسیده، رسیم بسیلی لاله خمه شدان رقصیده، با چشت جست خنده شکرانه جایم به آن، با چشت و با چشت دل زیبای چشت، با چشت و با چشت بازه چنیم ارن چشت. یک طبقه جلد بنفشم سال چون اینجز دایم به اخبار بولسن، یعنی چلجن جلالم سال لبین دایم تبسم بولسن. آمد بخار آمد بخار آمد بخاری گل نثار، کوه دمن باغ چمن خشر از یاش من، بادی سبا مشکی زبا از دامن گل بتخا. آمد بخار خوش نازنین حسن دیا. بر تاجیک عجب است چون شاخنی حالی نو بهاری طرب است، عجب است با تاقی زردوزی و گیسوی دراز، با تاقی زردوزی و گیسوی دراز، خورشید درخشنده و مهتاب شب است، عجب است خورشید درخشنده و مهتاب شب است، عجب است بای عجب است، عجب است. آمد بهاری نازنین، صحرا سراسر موجی گل، دامان و کوه و یانه ها شد شعله‌زاری موجی گل، از خاک سر بیرون کشد هر یک گیاه با این کلام، ایام نوروز السلام فصلی دلفروز.
السلام. نوروز شد و لاله خوش رنگ برآمد، بلبل به تماشای دف و چنگ برآمد. مرغان هوا جمله برفتند و پرواز، مرغی دل ما از قفسی تنگ برآمد. ما گل دخترانی مرکز یاری اجتماعی 4 محفل داریم. یکی از این محفل ها محفلی دوزندگی می باشد. ما در هر هفته 1 مرتبه محفلی دوزندگی را می گذرانیم. در آن بافندگی، ریسندگی، گلدوزی، ما زنان و بانوان تاجیکستانی عزیزمان هنرهای مردمی را رشد می دهیم. برای آرایشی دسترخوان ها، برای توی و معرکه های داماد و عروسی استفاده می بریم. از بالا آب می آید حیلاله، بوی پلو می آید حیلاله، در بازار وا کنید حیلاله، عروسی نو می آید حیلاله، در بازار وا کنید حیلاله، عروسی نو می آید حیلاله، چشمی سیاهی زاغد حیلاله، مادر نبیند آغد حیلاله، مادر بیند نبیند حیلاله، عاشق نبیند آغد حیلاله، مادر بیند نبیند حیلاله، عاشق نبیند آغد حیلاله، رسم راهی در و دور حیلاله، آوردم نهالی گل حیلاله، این گل از کجا مانم حیلاله، در حولی میرزا گل حیلاله، میرزا گلی بباکی حیلاله. سیر آمد و سیر آمد، نوروزی به خیر آمد. دنیا همه زیبا شد، زیبا همه دنیا شد. نوروز مبارک باد، نوروز مبارک باد. روشن بری راغان است، از لاله چراغان است. خوش چکچکی باران است، آهنگی بهاران است. نوروز مبارک باد، نوروز مبارک باد. خوش گلخنی نوروزی در پشت بیافروزی، خرم دل و خرم جان گویا به همه یاران. نوروز مبارک باد، نوروز مبارک باد. هر روزتان نوروز باد، نوروزتان فیروز باد. من شان زنم
این روزها در تمام گوشه و کنار دنیا نوروز ما را با یک شکوه و شهامت خاصه تجلیل می نمایند. باید قید نمایم که نوروز جشن ملی بوده در گوشه و کنار تاجیکستان عنعنه‌های خاص خود را دارد. در دهه و محله‌های ناحیه دیوشتیج نیز این جشن یک خصوصیت خاص خود را دارد. از جمله در ناحیه سرشوی سال نو یعنی نوروز از اول ماه مارت آغاز می گردد. ناحیه دیوشتیج که ناحیه کشاورزی می باشد، اساساً مردم ما با کشت و کار مشغول می شوند. الکی در این ایام شنانیدن درخت ها تازه و آزاده نمودن گرد و اطراف مشغول می باشند. امروز مردم ما با یک خوشحالی، با یک خرسندی، با یک آمادگی این نوروز را پیشواز می گیرند. نوروز شد و لاله خوشرنگ برآمد، بلبل به تماشای دف و چنگ برآمد، مرغان هوا جمله بکردند پرواز، مرغ دل من از قفس تنگ برآمد. بهار آمد، گلی خندان برآمد، ریاحین با قد لرزان برآمد، نسیم از کوه و صحرا مژده آورد که بزم بلبل خوشخوان برآمد. نوروز دیار آمد، در فصل بهار آمد، در موسم کار آمد، نوروز مبارک باد. آیین و سنت‌های نوروز به اندازه زیبا و جذاب سرشار آرمان‌های نجیب و مردمی و زمینی می‌باشند که در دوام 100 ساله‌ها از جانب بسیار خلق و ملت‌های دیگر پذیرفته شده به رکن فرهنگ آنها تبدیل یافتند و همچون عید ملی بسیار مردمان منطقه و جهان جشن گرفته می‌شوند. نوروز پیش از همه جشن مردمی و یک جزء زندگی و جهانبینی خلق ما به حساب می‌رود. شکوه و تنتنه‌های نوروزی گواه آن می‌باشند که دولت و حکومت مملکت به رشد فرهنگ ملی و احیای سنت‌های باستانی ارج گذاشته برای پایداری و باز هم غنی گرداندن آنها پیوسته اقدام می‌نمایند. جشن نوروز که امروزها در دیار بهشت‌آسای ما تجلیل می‌گردد، وصلگری دیروز و امروز، حمایتگری سنت‌های والای نیاگان، ریشه پیوند نسل‌ها، بازگشت به اصل خویش و احیای بهترین رسم و آیین و عنعنه‌های ملی امان می باشد. نوروز شد و فصل بهاران عجب آمد، نوروز شد و فصل بهاران عجب آمد، گلبن چشک و بلبل خوشخوان عجب آمد، گلبن چشک و بلبل خوشخوان عجب آمد. نوروز شد و لاله بهار دشت نمایان، نوروز شد و لاله بهار دشت نمایان، شد سبز و نسرین و ریاحین به گلستان، شد سبز و نسرین و ریاحین به گلستان. نوروز
بزم گل در چمن نوروز است، صوت گل گلفکنی نوروز است، همه در انجمن نوروز است، تاجیکستان وطن نوروز است.